من وقتی که درس میدم توی درسم چیز میکنم ازتون سوال میپرسم بعد قلمتون رو فعال میکنم شما جوابش رو برام تو پای تخته بنویسید. خب پس حواستون باشه همیشه هم یه دونه دفتری یه جزوه با یه خودکاری پیشتون باشه اینایی که مینویسم و یادداشت کنید توش داشته باشید یا ممکنه مثال بیشتر حل کنیم مثالا رو بنویسید. پس نمرتون فقط مربوط به میان ترم و پایان ترم نمیشه. این سوالای امتحانی بعد حضور غیابی که انجام میدم و این سوالایی که سر کلاس میپرسم مینویسید اینا نمره پایان ترمتون رو تشکیل میده. میان ترم و پایان ترم هم سر جاش هستش. تا اینجا سوال ندارید؟ من درس رو شروع کنم. این معادله رو میتونید حل کنید؟ جواباشو به من بگید. جوابای این معادله رو به من میتونید بدید. بنویسید برام بفرستید. پس من یه یادآوری کنم. به اینا میگن حل دستگاه حل معادله درجه دوم. چرا بهش میگم معادله درجه دوم؟ چون بیشترین توانی که x داره چنده؟ 2. اینجا هم که x توان نداره توانش 1. درسته؟ پس این به میگن معادله درجه دوم. چجوری این معادله رو حل کنیم؟ حل کنیم یعنی چی؟ یعنی اعدادی رو پیدا کنیم که به جای x قرار بدیم اعدادی رو پیدا کنیم که اگر به جای x قرارشون بدیم حاصلش برابر با 0 بشه. مثلا من اینجا 1 رو قرار بدم 1 به توان 2. الان توی این معادله اگه به جای x 1 قرار بدیم توش ست میکنه یا نه بچه؟ الان اگر توی این معادله 1 رو قرار بدیم 1 توی این معادله ست میکنه یا توی این معادله درجه 2 ست میکنه یا نه؟ درسته. چرا؟ چون اگر قرار بدیم میشه 1 به توان 2 میشه 1. این هم که میشه 3 این هم 2. جوابش میشه 6. 6 هم که برابر با 0 نیستش. درسته تا اینجا؟ پس تو x مساوی 1 ست نمیکنه. خب حالا اون اعدادی که توش ست میکنن چجوری به دست بیاریم یا به عبارتی میگن ریشه هاشو چجوری به دست بیاریم؟ یه راه حلش دلتاست. من اینجا به این فرمول کلی ها رو بنویسم اینا رو تو دفتر بنویسید داشته باشید. خب به خاطر میگم همیشه پیش خودتون داشته باشید. ax به اضافه bx به اضافه c مساویه با 0. این معادله درجه 2 رو به چه شکل حل میکنیم؟ اول دلتا رو میریم به دست میاریم. دلتا میشه b2 منهای 4 تا a c. درسته؟ حالا این دلتا چند حالت داره؟ 3 حالت داره. اگر دلتا بزرگتر از 0 باشه 2 تا ریشه متمایز داریم x1 بذار با هم دیگه بنویسم x1 و 2 هم x1 هم x2 رو توی خط می نویسم برابر با منفی b مثبت منفی رادیکال دلتا تقسیم بر 2a.
مثبتش یه ریشه رو میده، منفیش هم یه ریشه دیگر رو بهمون میده. اگر دلتا صفر باشه دوتا ریشمون عین هم میشه. دوتا یعنی یه ریشه بیشتر نداریم. یه ریشه بیشتر نداریم. اون یه ریشه هم میشه منفی b به روی 2a. اینجا نگاه کنید اگر دلتا صفر باشه اینا از بین میره دیگه. یه دوتا ریشه بهمون نمیده، اون یه ریشه میده، اونم منفی b به روی 2a. دلتا هم کوچیکتر از صفر باشه ریشه حقیقی ما نداریم. خب بچه تا اینجا می نویسید اینا رو بنویسید. من میخوام برم توی یه صفحه دیگه. تمام نوشتید بگید که من برم صفحه بعد. خط 2 منظورت اینجاست. اگر دلتا بزرگتر از صفر باشه دو تا ریشه دارید، دو تا ریشه از این فرمول به دست میاد. بعد A و B و C هم که معلومه، A همیشه ضریب x2، B ضریب x، C هم عدد ثابته. دو تا ریشه از اینجا به دست میاد. دلتایی که از اینجا به دست میاد و میذاریم زیر رادیکال. بعد دستگاهش حل میشه. خب من برم صفحه بعدی. یه راه حل دیگه هم وجود داره. اگه از راه تجزیه هم میشه اینا رو حل کرد. از اتحاد نخواهیم حل کنیم، از راه تجزیه هم میشه حل کرد. آره علی صابری، جوابش هم -1 و -2 میشه که گفتید. یعنی خیلی دیر گفتید. خب حالا بذارید من حلش هم اینجا بنویسم براتون. از اینجا دلتامون چی میشه؟ حلش رو اینجا می‌نویسم. آمون 1، خب دلتامون میشه چی؟ B2 منهای 4 تا A C میشه 9 منهای 8. دلتا میشه -1. ریشه هامون چی میشه؟ منفی B یعنی -3 مثبت منفی رادیکال 1 تقسیم بر 2A میشه -3 مثبت منفی 1 2 که جوابمون میشه یه دونه -4 تقسیم بر 2 داریم که میشه -2. یه دونه -2 دوم داریم که میشه -1. این هم جواب حل اون است. اینا رو هم بنویسید. برم اسلاید بعد. اگه صدای بیرون اذیتتون میکنه من برم جای دیگه جامو عوض کنم. یه راه حل دیگه هم داریم. با استفاده از تجزیه ما میتونیم چیکار کنیم؟ با استفاده از تجزیه میتونیم مسائل رو حل کنیم. اگر اینجوری باشه مثلا x2 یعنی ضریب x2 1 باشه. این راه حلی که دارم میگم وقتی که ضریب x2 1 باشه. وقتی ضریب x2 چی باشه؟ 1 باشه. خب x2 به اضافه mx به اضافه n که این مدلی باشه میتونیم به جای دلتا از یه راه حل دیگه هم حل کنیم. به چه شکل؟ بچه این m
mx به اضافه خب دو تا پرانتز میکشیم مساویه با صفر. اینجا باید دو تا عدد بنویسیم به اسم مثلا a و b. خب این a و b باید چه خاصیتی داشته باشه؟ x به اضافه a به اضافه b. باید این a و b جمعشون بشه m، یعنی این عدده جمعشون باید بشه این عدد ضربشون نه وسطشون ضربشون هم باید بشه n، این عدده. بعد اینجوری جواب مسئله به دست. الان سوال قبلی رو من میخوام با این روش حل کنم، با یه روش دیگه. اگه یادتون باشه x 2 به اضافه 3x به اضافه 2 مساویه با 0. دو تا پرانتز. چرا میتونم از این فرمولم استفاده کنم از راه دلتا نرم؟ اول اینکه از این راه برید سریعتر به جواب برسید. بعد اینجا هم ضریب x2 ببینید یکه، چون ضریب x2 یکه پس من میتونم از این راه حل به دست بیارم. خب اون دو تا عدد رو به من میتونید بگید چیه؟ دو تا عدد باید اینجا بنویسید که جمعش بشه مثبت 3 ضربش بشه مثبت 2. اونم چه عددیه؟ 2 و یکی که میگید. خب حالا بعد میاد چیکار میکنید؟ دو تا پرانتز تو هم ضرب شدن، حاصلشون شده 0. یا پرانتز اول 0 یا پرانتز دوم 0. از اینجا x میشه خب یا x منفی 2 یا x منفی 1. اگه حواستون باشه توی روش قبلی هم به همین دو تا جواب رسیده بود. سوال ندارید تا اینجا؟ اینا رو بلد بودید؟ یادتون اومد یا نه؟ خب من یه مرور کنم اینجا، بعد بریم چند تا مسئله حل کنیم. اسلاید اولی است. تو اینجا روش دلتا رو گفتیم، تو اینجا روش دلتا رو گفتیم. تو روش دلتا آx به اضافه bx به اضافه c یه معادله درجه دو رو میخوایم حل کنیم. روش دلتا هم فقط برای معادله درجه 2. وقتی میخوایم آx به اضافه bx به اضافه c رو حل کنیم، اول دلتا رو به دست میاریم از این فرمول b2 منهای 4 c. چند حالت داره؟ یا دلتا صفره، یا دلتا بزرگتر از صفره، یا مساوی صفره، یا کوچکتر از صفر. دلتا بزرگتر از صفر باشه دو تا ریشه به این شکل به دست بیاد، منفی b مثبت منفی رادیکال دلتا داری 2a. دلتا صفر باشه یه ریشه تکراری داریم، ریشه تکراری داریم. دلتا هم کوچکتر از صفر باشه ریشه حقیقی نداریم. پس با اینا جوابمون به دست میاد. اینجا هم یه مثال حل کردیم، ریشه ها شد. این مثال رو حل کردیم. منفی 2 منفی 1. بعدش تو اسلاید بعدی یه راه حل دیگه گفتیم همه درجه دو رو شما میتونید
با روش دلتا حل کنید. برای یه سری معادله درجه دو اگه حالت خاصی داشته باشه میتونید از روش سریعتری استفاده کنید، مثل همین راه حلی که اینجا بهتون گفتم. اگر حالت خاص باشه یعنی چی؟ مثلا ضریب x اگر 1 باشه شما میتونید از این فرمول به دستش بیارید. اگه ضریب x2 غیر از یک عدد دیگه باشه دیگه از این روش نباید کار کنید، از همون روش دلتا باید حلش کنید. خب اینجا باید دو تا پرانتز میکشید، دو تا x میذارید، یکی a و b. حالا این a و b خودشون هم میتونه منفی باشه، اینجا همیشه a و b مثبت نیستن، یا هر دو تا منفی میتونن باشن، یا یکی مثبت یکی منفی. خب حالا این دو تا عدد باید چه خاصیتی داشته باشن؟ a و b. هر a و b رو ما نمیتونیم، هر دو تا عدد رو نمیتونیم اینجا بذاریم. بعد a و b جمعشون بشه ضریب x یعنی n، ضربشون بشه n یعنی اون عدد ثابتی که هستش. بعد اینجا همون مثال قبلی رو که با دلتا حل کرده بودیم با این راه حل هم حل کردیم. چرا؟ چون ضریب x دوش 1 بود. میتونیم از هم دلتا حل کنیم و از این راه. ببینید که از این راه سریعتر به جواب میرسیم. خب بریم اسلاید بعدی. اولین کلاسیه که دارید تو شرکت کردید تو این ترم تو این ترم اولین کلاس تشکیل شده یا درس قبل هم تشکیل شده بود؟ بریم اسلاید بعدی. الان یه معادله بنویسم که میخواد حل کنه، من قلمش رو فعال کنم. بچه نشنیدی؟ قلم که فعال کنم این سوال حل کنم؟ آره آدینه پور رو من فعال میکنم. من فعال کردم آدینه پور. خب حالا اون دوتا عدد چیه؟ چی شد آدینه پور؟ میخوای خودم حل کنم؟ بچه شما میتونید بنویسید اون دوتا عدد چیه که بعد اینجا بنویسید. اون دوتا عدد رو بنویسید دیگه. نمیدونی آدینه پور چه عددی رو داری؟ چرا نداره؟ ابراهیمی درست نیست نه. خب طالبه چی کوچیک‌تر از یکه شما محمد دو؟ دلتاش کوچیک‌تر از صفر نیستش که. کمک بذارید من بنویسم. خب دلتاش مثبت میشه. بچه ببینید اون دوتا عدد یکیش میشه مثبت یک، یکیش میشه منفی دو. بچه دقت کنید الان جمع این دوتا عدد رو ببینید. جمع مثبت یک با منفی دو میشه منفی یک، ضریب x هم منفی یک دیگه. فاصله ضربشون هم میشه منفی دو که اینا منفی دو دیگه. پس اون دوتا عدد رو ما چیکار کردیم؟ پیدا کردیم. حالا آکولات میکشیم میگیم یا x به اضافه یک صفره یا x منهای دو صفره. از اینجا x میشه منفی یک، از اینجا x میشه دو. پس اون دوتا عددی که گفته بودم مثبت یک با منفی دو بود که اینجا میذاریم، بعد قرینه میشه جوابمون به دست میاد. درسته ساده. یه سری بچه جوابا رو نوشتن فکر کنم از روی دلتا رفته بودن. درسته؟ طالب علم و صابری از روی دلتا رفته بودن. این را بلد باشید خب سریعتر به جواب میرسید دیگه. وقتی این را جواب بده دیگه از همین راه. این را جواب نداد یا ضریب x و یک نبود برید از دلتا. الان متوجه شدید؟ بریم سوال بعد.
اینو کی میخواد حل کنه؟ من قلمشو حل کنم. خب ضریب x2 1. اون دوتا عدد چیه بچه ها؟ این دوتا عدد چیه اینجا باید بنویسیم؟ باریکلا -3 با -2 ضربشون میشه -6 جمعشون هم که میشه -1. پس از اینجا x منهای 3 صفره یا x به اضافه 2 صفره. پس یا x3 یکی از جوابا 3 یکی از جوابا منهای 2. بچه اینا بنویسید. بچه یه 10 دقیقه استراحت کنید، بعد از 10 دقیقه اینا هم بنویسید. بعد از 10 دقیقه میام ادامه درس رو بهتون میدم. بچه صدای من داری؟ خب برم اسلاید بعدی. اسلاید بعدی رو من میرم باز میکنم. اینا حل میکنید جواباشو برام بفرستید. بچه این سوال حل میکنید برام بفرستید. جواب آخرشو برام بفرستید. جوابا رو برام میفرستید. خب درسته بچه ببین نه که فرستادن صابری و بشقایی. خب درست. الان جوابشو براتون مینویسم ببینید. یه راه حلش هم اینه که الان گفتم یه راه حلش دلتاست. درسته من با دلتا نمیخوام حل کنم. یه راه حلش هم راه حل دوم که به این شکل بود چون ضریب x2 1 چون ضریب x2 1 من میتونم از این فرمول استفاده کنم. درسته مساویه با 0. خب بعد دو تا عدد بنویسم که جمعش چند بشه بچه؟ میتونید من بگید دو تا عدد باید بنویسم که جمعش چی بشه؟ نه باریکلا این اونایی که 0 گفتن درسته. خب جمعش بشه 0. چرا؟ چون اینجا الان شما دقت کنید این به چه شکل بوده؟ اینجوری بوده x2 به اضافه 0x منهای 4 مساویه با 0. پس جمعش x نداریم یعنی ضریبش 0 بوده که نداریم. پس جمعش باید 0 بشه. ضربش هم باید بشه -4. ضربش هم باید بشه -4. اون هم -2 -2. پس از اینجا جوابا چی میشه؟ به دست میاد. همون دوتا جوابی که گفتید -2 و -2 جوابا به دست. راه حل دیگه یه راه حل دیگه هم ما داریم بچه. البته برای اینا راه حل دیگه اینه x2 با یه عدد داشتید x2 رو نگه دارید عدده رو ببرید اونور. عدده بره اونور میشه چند؟ 4. خب از طرفین جذر میگیرید x میشه رادیکال 4 میشه -2. خب بچه اینا رو بنویسید تا من بیام. خب اینا هم پس یه راه حل دیگه x2 با عدد داشتید به این شکل حل میشه. سوال بعدی جواب اینو به من میگید. جوابشو برام بنویسید. شما تا جواب میفرستید من اسامیتونم بنویسم. خب بچه همتون غلط نوشتید. میتونید دلتاشو به من بگید چند میشه بچه؟ بچه خب درسته بچه نگاه کنید. من اگه از این راه بخوام برم 3 تا راه داره x2 آره -36 میشه بچه. x2 میشه چند؟ -9. من از طرفین جذر بگیرم نمیشه. رادیکال -9 جواب
نداره بچه. خب اگر فرجش فرد بود جواب داشته، ولی چون فرج زوج زیر رادیکال فرج زوج منفی قابل قبول نیست. اینا رو دیگه باید بلد باشه دیگه، تو مدرسه بهتون گفتم. پس جواب نداره. از دلتا هم برید ببینید که دلتاش چند میشه. B2 بیمون صفره، میدید که ضریب x نداره، یعنی B صفر منهای 4 تا A C میشه منفی 36. دلتاش کوچکتر از صفره. از اون پرانتزا هم بخواید برید بازم نمیشه بچه ها. نها کنید، باید بنویسید x2 x مساوی 0. شما الان باید اینجا دو تا عدد بنویسید که جمعش بشه چند بچه ها؟ جمعش رو میگید بچه ها. باریکلا. ضربش بشه چی؟ آره ضربش چی بشه؟ مثبت. اون دو تا عدد رو میتونید به من بگید چه عددی هن؟ دو تا عدد میتونید بگید که جمعش بشه 0 ضربش بشه مثبت 9؟ نداریم دیگه. آدینه پور اون چیه نوشته؟ اون درسته جمعش 0 میشه آدینه پور، ولی 3 با منفی 3 جمعش 0 میشه، ولی ضربش دیگه مثبت 9 نمیشه که. نداریم. پس به خاطر این کنید از هر سه تا راه حل رفتی ببینید که جواب نداره. پس x به اضافه 9 جواب نداره. اینا رو بنویسید تا من مسئله بعدی رو بیارم. خب بچه این جوابایی که اینجا می نویسید برام اینا نمره داره. خب درست و اشتباهش که برام می نویسید. خب من برم اسلاید بعدی. پس یه معادله درجه 2 بهتون بدن، متوجه شدید که به چه شکل بعد اونو حل کنید. این مسئله رو میخوایم حل کنیم. یه راه حل دیگه ای هم داریم. دوباره اینو هم با دلتا میشه حلش کرد، هم با دلتا میشه حلش کرد، هم یه مدل دیگه هم میتونیم حلش کنیم با فاکتور گیری. همین جمله x داره، همین جمله x داره. من از x فاکتور میگیرم، x به توان 1 فاکتور میگیرم. خب از x فاکتور بگیرم تو پرانتز باید چی بنویسم؟ به من میتونید بگید چی باید بنویسم تو پرانتز؟ باریکلا. x به اضافه 1. به میگن روش فاکتور گیری. توی مسئله قبلی هیچ کدوم با این روش حل نمیشد. یا عدد ثابت داشت که x نداشت نمیتونستیم فاکتور بگیریم، به خاطر این. ولی اینجا جفتشون x داره. خب یا x صفره یا این صفره یا این یکی. این که یه جواب شد، این هم میشه جواب دوم. از راه های دیگه هم دلتا و راه دیگه هم حل کنید به همین دوتا جواب میرسید. بچه بنویسید تا بریم سوال بعد. ببین وقتی ما از x فاکتور میگیریم، از x به توان 2 از یه xش فاکتور بگیریم یه xش میمونه. پس از جمله اول یه x میمونه. از x به اضافه x دیگه، از به اضافه x فاکتور بگیریم، این ضریبش اینجا یکه، ضریب یک ها رو نمی‌نویسن. وقتی از یک x xش فاکتور بگیریم به اضافه یکش میمونه. درست شد آدینه پور؟
بچه تو پرانتز باید چی بنویسم؟ سوال بعدی تو پرانتز باید چی بنویسم؟ x به اضافه 3 یکی از ریشه ها 0 یکی از ریشه های دیگه -3. پس ما دوتا جوابش رو به دست بود. هر روش دیگه هم برید به همین دوتا جواب میرسید. بچه این سوال چیه؟ البته ترجیح دارید که درجه چنده بچه این معادله جدیدی که نوشتم درجه چنده بچه؟ درجه 3. درجه 3. خب درجه 3 هایی که شما میگید درسته بچه. ببینید راه حلی مثل دلتا نداره که هر درجه دوی رو با دلتا بتونید حل کنید. بعد یه سری حالات خاصش ما میتونیم حل کنیم، مثلا مثل این درجه 3 رو میتونیم حل کنیم. به نظر شما چیکار کنیم برای حل این مسئله؟ از چی فاکتور بگیریم؟ درست، چون جفتشون x دارن از کمترین توان میتونیم فاکتور بگیریم. از یه x فاکتور بگیریم چی میمونه؟ همونجوری که طالب علم گفت x2 به اضافه 4. باریکلا. بعد تبدیل میشه به یه دونه درجه 1 و یه دونه درجه 2 که اینا رو هم بلدیم حل کنیم. درجه 1 که میشه x مساوی 0، پس یک از ریشه هامون 0. اون یکی هم میشه x2 به اضافه 4 مساویه با 0. درجه 2 هم که از چندین روش ما میتونیم چیکار کنیم؟ حلش کنیم. من از این روش حل میکنم. جواباش چی میشه بچه ها؟ جواباش شما بگید من بنویسم. پس یکی از ریشه ها 0. دو تا ریشه دیگه شو میتونید به من بگید چی میشه؟ باریکلا صابر ریشه نداره. طالب حواست کجا بود؟ ریشه نداره دیگه. x مساویه با -4. هر عددی چه مثبت چه منفی به توان 2 برسه هیچ موقع منفی نمیشه. هر عددی به توان 2 برسه چه مثبت چه منفی هیچ موقع عدد منفی نمیشه. پس کلا این ماده درجه 3 چند تا ریشه داره؟ یه دونه ریشه بیشتر نداشت. البته ریشه داره. این الان معادله حل میشه. حالا بریم جلوتر بهتون عدد مختلف رو بهتون درس بدیم، میبینید که دوتا ریشه مختلف داره ولی ریشه حقیقی نداره. بچه اینا رو بنویسید من برم صفحه بعدی. بعد من منظورتون نمیفهمم. ببین یا x مساوی 0 بوده یا x مساوی 0 بوده، یعنی یه ریشه x مساوی 0، یا پرانتز x به اضافه 4 0 بوده. بعد x به اضافه 4 مساوی 0 هم همینجوری که میبینی ریشه نداره. پس یه دونه فقط x مساوی 0 ریشه داره دیگه. بریم. شاید بچه خوبی هستی زود میفهمی. خب بریم حالا صفحه بعدی. سوال می نویسن جوابش رو برام بنویس. x3 x3 به علاوه 6 x2 به علاوه 9x مساوی 0. جوابای آخر اینو به من میتونید بدید. جواب آخرش. یه سوال هم داشتم. نه جواب آخرش رو من بگید. خب بریم شروع کنیم به حل کردن. تا اینجا قبول دارید؟ بچه یه سوال میپرسم. دلتا این ماده درجه 2 رو میتونید برام حل به دست بیارید؟ دلتا این ماده درجه 2 رو برام به دست بیارید. بچه دلتا این ماده درجه 2 رو برام به دست بیارید. بلد نیستی به دست بیارید؟ درسته. دلتا 0. همون جوری هم که ببینین
این معادله درجه 2 چون دلتاش صفری یه دونه ریشه بیشتر نداره. درسته اینجا دوتا منفی است، من دوتا منفی است یه عدده دیگه. یعنی ریشه هامون تکراری شد. همون چیزی که گفتم اگر دلتا صفر باشه ریشه هامون چی میشه؟ تکراری میشه. همونجوری هم که میبینید الان ریشه هام تکراری شده. دوتا منفی 3 به دست اومده. میفهمیم که از دلتا هم حل میکردیم دلتاش چند میشد؟ صفر میشد. سوال ندارید بچه؟ آره دیگه. یه ریشمون صفره یه ریشمون منفی 3 اینه. درسته. صفر و منفی 2. خب حلش کنیم. از چی میتونیم فاکتور بگیریم؟ باش. از چی میتونیم؟ x به توان 2 میتونیم فاکتور بگیریم. چی میمونه؟ یا x2 صفره یا x به اضافه 2. بچه کسی حوصله نداره این کلاس رو ضبط کنه؟ خب من میرم صفحه بعدی بچه. آدینپور میگه صفحه قبلی رو بیارید. اینا سوال داری یا میخوای بنویسی؟ اگه میخوای بنویسی سریع بنویس من برم. ایمان بنویس بعد برم صفحه. آدینپور تموم شد بگو من برم صفحه بعدی. خب تجزیه کنید هم اینجا بهتون میگم. بچه اینایی که دارم بهتون میگم اینا توی درسه بعدی توی حد و مشتق و اینا به دردون میخوره. خب اینا رو این هفته یاد بگیرید. آدینپور نوشته بفرمایید صفحه بعدی. ایمان فروردین گفته برید. آره برید صفحه بعدی. خب تجزیه کنید. اینو گفته تجزیه کنید. وقتی میگه تجزیه کنید این الان یه معادله درجه 2 بعد تبدیل کنیم به درجات کوچیک‌تر. شما میتونید انجام بدید تجزیهش کنید. بچه این معادله درجه 2 رو تجزیهش کنید برام بنویسید. جواب ندادید بچه. بهنام مختاری. بهنام مختاری درست نوشت. میشه x به اضافه 2 x منهای 1. درست. پس به این عمل هم میگن تجزیه کردن. شما میتونید معادله درجه 2 رو به 2 تا درجه 1 تجزیه کنید. یه سوال دیگه. این یکی رو تجزیه کنید. خب جواب اینم درست گفتید. میشه x به اضافه 3 با x منهای 3 مساویه با 0. این یکی چی؟ تجزیه چی میشه؟ میشه x در x منهای 5. خب قشقایی درست کن. علی طالبر نمیدونم جواب از کجا اومده نمیدونم. درسته اینجا بعد از این راه اگه بخواید حل کنید بچه ها طالبان فکر کنم اشتباهش اینجا بوده. علی طالبان فکر کنم اشتباهش اینجا بوده. اینجا باید 2 تا عدد بنویسید. خب حواستون هست بچه ها. اینجا باید 2 تا عدد بنویسید که جمعش چند بشه بچه ها.
جمعش باید چند بشه؟ -5. چرا یه سری مثبت 5 می‌نویسن؟ جمعش باید بشه -5 ضریب x -5 با علامتشه. درسته؟ جمعش باید بشه -5 ضربش باید چند بشه؟ ضربش باید چند بشه؟ باریکلا 0 باید بشه. پس میفهمیم که یکیش حتما چیه؟ 0. چون ضربش 0 شده پس یکی از اون اعداد 0 بچه‌ها. بعد عدد بعدی باید جمعش هم باید بشه -5. خب خود -5 دیگه. -5 با 0 جمع بشه میشه -5. وقتی هم ضرب بشه میشه 0. خب این چیزی که اینجا نوشتیم با این چیزی که اینجا نوشتیم هیچ فرق نداره دیگه. x به اضافه 0 رو x خالی بنویسیم مشکلی نداره. پس به این شکل ما تجزیهش کردیم. x در x منهای 5. بچه اگر سوالی ندارید برای امروز کافیه. اگر سوال دارید بپرسید من بهتون جواب بدم. نمونه سوالی اگه چیزی میخواید یه سوال دیگه میخواید یا هر چیز دیگه میخواید بگید. اگر نه من خداحافظ. خداحافظ بچه.